فیلم گناهکاران یا سینرز سراغ انواع گناه میره. گناه مذهبی، گناه روانشناسی، گناه فرهنگی، گناه تاریخی. توی این ویدیو من این فیلم رو بدون اسپویل معرفی میکنم و یه سری نکته میگم که به گمون من برای درک این فیلم قبل تماشا و حتی بعد تماشاش میتونه مفید باشه. سلام، خیلی مخلصم به کانال سینمازیست. خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردین. همین اول بگم که این فیلم ارزش تماشا داره. فیلمی پر از تنوعه، از تنوع توی جلوه‌های بصری و صوتیش، تنوع توی مضامینی که انتخاب کرده و همچنین تنوعی که توی تلفیق ژانرها داشته و از پس اون خیلی خوب بر اومده. از همه مهمتر یه سکانس داره که واقعا فوق‌العاده است. بریم جلو تا بگم این فیلم چه ژانرهایی رو با هم تلفیق کرده، چه امتیازهایی داره، چه سبک داستانی میگه و درباره عمق فیلم هم یک سری حرفایی داره. That ain't your brother. داستان درباره دو برادر سیاه‌پوست دوقلوئه که پس از سالها ماجراجویی توی شیکاگو توی 1920 آمریکا به زادگاهشون میسیسیپی برمیگردن تا اونجا یک کلاب موسیقی راه بندازن. غافل از این که به خاطر گذشته سیاهی که توی این زادگاه دارن چیزها به این راحتی اتفاق نمیفته. این دو برادر دوقلو با بازی فوق‌العاده مایکل بی جردن تونستن هویت خودشون رو پیدا بکنن. کاملا تفاوت بین اونها از آب در اومده و شما اگر بشینید پای تماشای این فیلم تصدیق میکنید که به معنای واقعی دو تا آدم متفاوت رو، دو تا آدم کاملا جدا از هم رو تونسته بهشون جون ببخشه. حالا بریم ببینیم که چرا من همون اول ویدیو تماشای این فیلم رو توصیه کردم. اول اینکه موسیقی بلوز که نماد امید و مقاومت برای سیاها خیلی خوب در روایت فیلم گنجونده شده، تنیده شده و هر کشمکشی که توی داستان هم اتفاق میفته به نوعی همون امید و مقاومت رو منتقل میکنه. طراحی صحنه و لباس که برمیگرده به دهه 20 آمریکا انقدر خوبه که یک دیگه از نقاط قوت فیلم رو تشکیل میده. فیلم خیلی خوب تونسته ژانر وسترن رو به موزیکال و وحشت و رومانس در هم بیامیزه و هر کدوم از اینا جذابیت‌های خودشون رو به سبک بصری فیلم انتقال دادن. اکثر رسانه‌ها به این فیلم روی خوشی نشون دادن. نقدها عموماً مثبتن. امتیاز IMDbش 8 از 10 و منتقدهای سختگیر راتن تومیتوز بهش امتیاز 97 رو دادن. بخش زیادی از این روی کرده مثبت به خاطر اینکه فیلم تمام تلاش خودش رو کرده که هم جذاب باشه هم عمیق. البته من یک سری نقد منفی در پایان ویدیو دارم، اما اونها نافی این قضیه نیستن که فیلم با تمام توانش سعی کرده علاوه بر جذاب بودن حرفای عمیقی هم بزنه. فیلم به مضامینی مثل گناه و رستگاری، میراث فرهنگی و موسیقی، تبعیض‌های نژادی تاریخی آمریکا و غیر از اون سعی کرده از یکی از تیپ‌های ژانر وحشت استفاده بکنه تا به واسطه اون استعمار رو به تصویر بکشه. همونطور که گفتم موسیقی توی این فیلم نقش خیلی مهمی داره. از موسیقی بلوز استفاده شده و توی اون سکانس شاهکاری که گفتم این موسیقی با یک برداشت بلند به طور زنده ضبط شده. کار سختی بوده. خروجی هم خیلی خوب از آب در اومده. به جنس فیلم خیلی میخوره. پر از جذابیت. این جادوی موسیقی رو تونسته خیلی خوب از آب در بیاره. اما حالا بریم سراغ اون نکته که به نظر من باعث میشه تماشای فیلم به مراتب جذابتر و عمیق‌تر بشه. فیلم رو که تماشا میکنید میبینید توی این فیلم انگار همه چیز دو سویه دارن. از یک طرف موسیقی همونطور که اول فیلم گفته میشه و ما این رو در طول روایت فیلم به خوبی میبینیم که بست پیدا میکنه. موسیقی هم میتونه ارواح گذشته و آینده رو به هم اتصال بده، اما از طرف دیگه میتونه ارواح پلید رو هم بیدار کنه. آیات کتاب مقدس هم توسط مؤمنین مسیحی خونده میشن، هم مورد استفاده شیاطین
قرار میگیرن. نیروهای شیطانی با اینکه طبعا نیروهای پلیدی هستن، اما اونها هم از عشق و برابری حرف میزنن. اتفاقا همین حضور دو برادر دوقلو تأکید خیلی جذابیه روی همین دو سویه بودن چیزها. توی این بافت داستانی زن هم یک تصویر دوگانه پیدا میکنه، هم میتونه عاملی باشه برای نجات و رستگاری و هم میتونه نیرویی باشه برای تباهی. این دو لبه بودن چیزها به نظر من یکی از جذابیت‌های اصلی فیلم و نقاط قوت معناییشه. با این دیدگاه اگر نگاه کنیم میفهمیم که از گناه هم باید معانی متفاوتی رو بیرون بکشیم و این یکی از دلایل جذابیت انتخاب این اسم برای این فیلمه. همون اول فیلم یک کلیسا میبینیم. گناه مذهبی یکی از شناخته شده ترین گناه ها پیش ماست، اما فقط ما گناه مذهبی نداریم. توی این فیلم از احساس گناه هم به عنوان یک گناه روانشناسی یا وجودی یاد میشه. چرا میگم وجودی؟ قبلش باید چند تا گناه دیگر رو توی این فیلم پیدا بکنیم تا بعد بفهمیم گناه اصلی وجودی ما که دیگه فقط شامل سیاهان نیست چیه. فضای فیلم برمیگرده به دوران رواج بردهداری، به دوران سرکوب سیاهان، اینکه چطور یه عده‌ای به لحاظ فرهنگی عده دیگر رو به این نتیجه رسوندن که شما وجودی کم مقدارتر، کم ارزشتر از ما دارین. این عده به واسطه استعمار تونستن این احساس حقارت، این احساس گناه رو توی سیاهان به وجود بیارن که ما از اساس موجوداتی پستر از سفیدها هستیم. حالا شیاطین میان و به اونها دو تا وعده میدن، یکی عشق و برابری، دومی جاودانگی. این مسئله میرایی ما و عدم دسترسی ما به جاودانگی همون احساس گناه جمعی همه ماست. این که ما چون نمیتونیم بین وجود و نیستی، بین زندگی و مرگ آشتی برقرار بکنیم، همواره یک احساس ناکافی بودن، یک احساس گناهی با خودمون حمل میکنیم. این اون گناه وجودیه که متعلق به همه ماست. اینکه یه عده هستن که در همین عمر محدود خودشون میتونن بین زندگی و مرگ آشتی برقرار بکنن و تناقض بین اینها رو برطرف بکنن، به واسطه وعده جاودانگی نادیده گرفته میشه. شیاطین وعده نامیرایی به سیاهان میدن تا بتونن در واقع بر روی این عدم توانایی، نه سیاهان، همه ما سرپوش بگذارن که ما نمیتونیم بین این دوتا تناقض مهم زندگیمون آشتی برقرار بکنیم. حالا این وسط موسیقی پاش به وسط میاد، موسیقی بلوز که نماد امید و مقاومت برای سیاهاست. یک جایی توی فیلم گفته میشه که حتی سفیدها هم حاضرن برای این موسیقی پول خوبی بدن، هرچند شاید یکم بدترش اون کسی که این موسیقی رو نواخته رو به دار بزنن. یک جای دیگه هم مطرح میشه که چطور مسیحیت به واسطه همین استعمارگرها بر سیاهان تحمیل شده و بلوز اون چیزیه که در واقع مال خودشونه. اتفاقا کاراکتر اصلی که یک کشیش زاده است باید بین اون چیزی که پدرش میگه، یعنی کنار گذاشتن موسیقی، و اون چیزی که دلش و دوستانش میگن آشتی برقرار بکنه. خیلی جالبه که این کاراکتر در پایان فیلم جاودانگی رو انتخاب نمیکنه، چون همون مسئله به آشتی رسوندن این دو تناقض مهم زندگی در طول عمر محدودمونه که کار مهم زندگی ماست. این فیلم توی 1/3 پایانی به نظر من دچار ضعف‌های جدی میشه. رویارویی اصلی بین نیروهای اهریمنی و نیروهای خیر به واسطه اینکه این فیلم کاراکترهای زیادی رو توی اون جمع گنجونده خیلی خوب از آب در نمیاد. از دست دادن اون نیروهای خیر به واسطه اینکه پرداخت به اندازه و مناسبی ندارن خیلی برای ما مهم نمیشه. برای همین من فکر میکنم که حتی اون رویارویی آخر بین مسئله نجات پرستی و کسانی که میخوان سیاها رو از بین ببرن هم اونطور که باید قدرت لازم رو پیدا نکرده. امیدوارم این توضیحات تماشای عمیق‌تر این فیلم رو براتون ممکن بکنه. اگر فیلم رو دیدین نظرتون رو راجع به این اظهارات
حتما بگید و یادتون نره اگر حالا به واسطه این ویدیو رفتید فیلم رو تماشا کردید، بعدش بیایید حتما نظرتون رو توی قسمت کامنت ها مطرح بکنید. از اینکه با کانال سینمازیست همراهید خیلی به خودم افتخار میکنم و امیدوارم که این همراهی با گفتگویی که توی قسمت کامنت ها شکل میگیره پررنگتر و محکمتر بشه. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.